فکر می‌کنید از نظر حالا منظر خود آقای خامنه‌ای اگر بخوایم نگاه کنیم، آقای خامنه‌ای چون در جریان گرفتن سفارت آمریکا ظاهراً به نظر میاد آقای خامنه‌ای و دیگر روحانیون موافق این حرکت نبودن، ولی ظاهراً بعد از اینکه آقای خمینی تایید میکنه اونها هم تایید میکنن، ولی آقای خامنه‌ای به طور خاص یک سخنرانی خیلی آتشینی هم جلوی سفارت میکنه بعد از اینکه از مکه حالا فکر کنم برمیگرده و اطلاع پیدا میکنه. فکر میکنید نقش شخصیت خود آقای خامنه‌ای یا جاه طلبی خود آقای خامنه‌ای در این مسیر چی میتونسته باشه؟ در اون ایام تسخیر سفارت آمریکا آقایان رفسنجانی و خامنه‌ای سفر حج بودن و اصلا در تهران نبودند که بخوان این مسائل رو هدایت کنند و یک بحث خیلی بزرگی هنوز بعد از این همه سال در خود جمهوری اسلامی وجود داره که اصولاً چه عواملی پشت تسخیر سفارت بودن و این نظریه که فقط یک گروه دانشجو یک همچی کاری کردن به نظر بنده به هیچ وجه قابل قبول نیست و ما میدونیم، یعنی به گفته آقای جواد منصوری که در اون زمان فرمانده سپاه پاسداران بود، ما میدونیم که اونها هم از برنامه حمله و تسخیر سفارت آمریکا آگاه بودند. همچنین ما میدونیم که ساندویچ هایی که برای گروگانگیرها درست کرده بودند در سرویس غذاخوری سپاه پاسداران این ساندویچ ها رو حتی تهیه کرده بودند. اطلاعات سپاه که اون زمان تحت نظر آقای محسن رضایی بوده از برنامه حمله با خبر بوده و آقای چمران هم که اون زمان وزیر دفاع بود یک صحبت تلفنی میکنه با آقای جواد منصوری و میگه که من میدونم این کار شماست. این گفته خود آقای جواد منصوری، میگه که آقای دکتر چمران به من تلفن زد گفت که من میدونم این کار شماست، شما میخواید که دولت موقت رو برکنار کنید. حالا آقایان رفسنجانی و خامنه‌ای هم اینها به هیچ وجه موافق حمله به سفارت نبودن و یک دلیل مشخص هم داشتن برای این مخالفتشون، به خاطر اینکه وحشت داشتن که اسناد مذاکرات آقای آیت الله بهشتی با دیپلمات‌های آمریکایی رو بشه. به همین دلیل اصلا علاقه‌مند نبودن که همچین حمله انجام بشه. اونها تمام قراردادهاشون رو با دولت آمریکا بسته بودن. دولت آمریکا قبول کرده بود که قدرت در ایران از نظام پادشاهی به نظام جمهوری و این آقایون منتقل بشه، پس اینها چنین علاقه‌ای نداشتن. آقای خامنه‌ای و آقای رفسنجانی و دیگران بعد از اینکه این عمل انجام شد متوجه شدن که خب حالا ما چجوری میتونیم بهترین استفاده رو از چنین فاجعه ملی بکنیم و دلیل سخنان آتشین آقای خامنه‌ای در این مورد انقلاب دوم هم دقیقاً همینه.